سلام، با 180 ثانیه چهارشنبه 5 دی ماه همراه ما باشید. کشاورزان خراسان در شرق اصفهان امروز چهارشنبه 86مین روز از تجمع اعتراضی خود به جهت برخورداری از حقابه کشاورزی را سپری کردند. حکومت اسلامی کو اسلام حکومت عدل جاری هم همین جور بود، حکومت عدل جاری حق و ناس بود. ایرنا چهارشنبه به نقل از وکیل حامد آینه‌وند، روزنامه نگار و فعال سیاسی خبر داد او به 6 سال حبس محکوم شده است. از سوی دیگر هادی خیاط مشهدی، معلم بازنشسته در منزلش در شهر مشهد دستگیر و به مکانی نامعلوم منتقل شده است. کارگران مجتمع کشت و صنعت و دامپروری مقان چهارشنبه برای دومین روز پیاپی مقابل دفتر مرکزی این شرکت تجمع کردند. در این حال امروز چهارشنبه خانواده‌های کارگران فولاد اهواز برای سومین روز پیاپی تجمع سکوت و آرام خود را در مقابل ساختمان استانداری خوزستان تداوم بخشیدند. آنها خواستار آزادی کارگران دربند هستند. علی شمخانی دبیر شورای عالی امنیت ملی امروز برای دیدار رسمی یک روزه وارد کابل شد. پیرو همین بازدید وی از مذاکره با طالبان هم خبر داده است. خبرگزاری صدا و سیمای جمهوری اسلامی از لغو ممنوعیت ورود اقلام مستعمل و دست دوم به ایران خبر داده است. به گزارش این خبرگزاری، وزارت صنعت، معدن و تجارت در نامه‌ای به مرکز واردات و امور مناطق آزاد و ویژه و گمرک ایران لغو این ممنوعیت را اعلام کرده است. یک روز بعد از حمله موشکی اسرائیل به خاک سوریه، بنیامین نتانیاهو نخست وزیر اسرائیل گفت ما حاضر نیستیم با استقرار نظامی رژیم ایران در سوریه که ما را هدف قرار داده کنار بیاییم. ولادیمیر پوتین رئیس جمهوری روسیه گفته است این کشور آزمایش نهایی یک موشک مافوق صوت را با موفقیت انجام داده است. به گفته یه منابع ارتش روسیه، شبکه‌های دفاع ضد موشکی کنونی قادر به مقابله با این موشک نیستند. دانشمندان دانشگاه کمبریج با ایجاد تومور سرطانی سه‌بعدی مجازی به روش نوینی برای بررسی سلول‌های سرطانی و ارتباط آنها با یکدیگر دست یافتند و اکنون این امکان وجود دارد که نمونه مجازی تومور سرطانی بیماران با جزئیات و از همه زوایا مورد بررسی قرار گیرد.